میشه. حاجی هم این ور خوره اون ور یه صدا. امید نیاوران الان صدای آقا فیلم نگیرید عزیز جان. آقا دور آمبولانس خلوتتون بزن برم. آیا شما پیکر افراد غیر نظامی به ویژه زنان و کودکان را هم مشاهده کردید؟ تمام افرادی که من مشاهده کردم تمام پیکر غیر نظامی بودن، کودک بودن، خانوم بودن و ساختمون کاملا غیر نظامی بود. تمام وسایل، عروسک بچه، لباس بچه و مطمئنا این عزیزان در خواب بودن. اگر هم دقت کنید پشت سر من تخت خواب رو میبینید که آویزون شده. متاسفانه انقدر شدت انفجار زیاد بوده که پیکر بعضیش برخورد کرده به ساختمون کناری. سوک شد بنده خدا. سقف نونوایی آتیش گرفت. تکیه قدیم. اینم راسته بازار. بچه های پاساژ قائم قبل از آتش نشانی دارن خاموش میکنن، اما نیاز به آتش نشانی. تمام پاساژ قائم اینو همه کپسولا همه مال بازار قائمه. همه رو بردن زدن، هر چی داشتن. شیلنگای بازار قائم، مخزن آب چند هزار لیتریش داره میره، اما باید آتش نشانی بیاد. حجم نونوایی سقفش راست بازار الان میگیره. این تکیه اصلی، تکیه میوه فروش ها امامزاده ساله. باز خوبه این بازار قائم این سیستمو داره. خدا پدر و مادرشو بیامرزه، وگرنه تمام این ملکو تکیه میگرفت، تمام ملکو همسایه میگرفت. ده بازار قائم گرد. حاجی بلال بیا از اون ما بگی اون یکی همسایه هم نگیره.
یعنی واقعا دمتون گرم. این ور کلا جلو اینکه بره توی این همسایه رو گرفتیم. این همسایه هم باید مواظبش بشه. فقط میبینی که زن و بچه مردم عزیز مرزداران تقاطع بلوار زاگرس و البرز و